داستان از اونجایی شروع شد که من با مامانم اومدن از ایران منو ببینم. بعد اینجا خب نونا، نه نونای ایرانی هست نه اون نونای مشابه طعم نونای ایرانی رو داره. این شد که بابام تلاش کرد که همینجا خودش نونای مختلف رو درست کنه، نون لواش، بربری، چیزهای خیلی خوبی هم از آب در می اومد. ولی من خودم احساس میکردم که اونطور که باید شاید اون طعم نون بربری های ایران رو نداشت. بعد چند تا وبسایت خوندم، چند تا ویدیو تو یوتیوب دیدم، با چند تا نونوا اینجا از ایران صحبت کردم، اون نکات کلیدی رو همه رو جمع کردم و خودم تلاش کردم که همینجا بشینم نون رو درست کنم که ببینم آیا میتونم دقیقاً عین نونای ایران در بیارم با اون طعم. این شد که تصمیم گرفتم. بعد چند بارم تلاش کردم، دیدم که خیلی جالب میشه، یعنی دوست داشتم که اینو با شما شیر کنم که شما تونستید تو منزلتون بتونید این نون رو تهیه کنید. مرحله اول درست کردن خمیر مایه است. برای خمیر مایه شکر لازمه، آب لازمه. آب باید گرم باشه، یعنی ولرم رو به گرم باشه، جوش نه، فقط گرماشو احساس بکنید. و خمیر مایه. خمیر مایه به انگلیسی بهش میگن ییست. خب اگه کیک اینا شیرینی یا نون قبلا درست کرده باشین حتما باش آشنا هستین، ولی شما اینو از هم مغازه همین خارجی ها میتونید پیدا بکنید. چیزای کاملا رایجه، یعنی عربا هم دارن، عربا خیلی به نظر من قیمتش هم بهتره. به هر حال این پیمانه منه. حالا مهم نیست اصلا چه سایز شما انتخاب کنید، لیوان معمولی. و من هم آردم و همه چیمو با این اندازه میگیرم. من 4 پیمونه آرد میخوام درست کنم، بنابراین برای هر 2 پیمونه آرد 1 قاشق من از این خمیر مایه میزنم. خب پس چون الان 4 تا آرد دارم 2 قاشق خمیر مایه میزنم. 2 قاشق من ترجیحاً یه مقدار به قول معروف سرپر میگیرم. یه ذره اگر بیشترم بریزید اوکی است. بعد 1 قاشق هم شکر میریزم، خیلی نه، حالا اون معروف سرخالی. و بعدم آب رو اضافه میکنم، خیلی ساده. 1 مقدار کوچیک، خیلی نه، خیلی میگن خمیر مایه نباید هم بخوره، در همین حد. اینو مخلوط میکنم که فقط خوب مخلوط شده باشه به همین شکل. تموم. من حالا فقط باید اینو گرم نگه دارم. یه چیزی حالا روی این ظرفتون بذارید و یه پارچه، حالا نه لزوما حتما پتوی باشه، یا یه پارچه پیدا بکنید، اینو داخل این پارچه میذارید که گرم بمونه به این شکل. تقریبا 10 دقیقه دیگه یا 1 ربع دیگه این حاضره، پف میکنه، باد میکنه و بعدش ما میتونیم آرد اضافه بکنیم. حالا پس ما 10 دقیقه صبر میکنیم یا دیگه ماکسیموم 1 ربع تا این حاضر شه و ما بقیه مراحل. الان من تقریبا از اون ساعت بیشتر از 10 دقیقه همون 1 ربع شد. یه بار چک کردم اینو آماده بود. حالا من دوره اینو باز میکنم. اگه اینطور نشون بدید یه مایه هست به این شکل پف کرده، یه بوی ترشیدگی هم میده. این الان تقریبا حاضره و ما میتونیم حالا آردو و آبو بهش اضافه کنیم با نمک و همجور هم بزنیم تا این در واقع خمیرمون آماده بشه. خب من از قبل 4 تا پیمونه آرد اینجا کنار گذاشتم. حالا ممکنه اون وسطای کار نیاز باشه که یه مقدار بهش اضافه بکنم. من آردی که استفاده کردم، حالا نمیخوام تبلیغ بشه، ولی چیزی که آرد خیلی معمولی برای درست کردن نون هست. فقط نکته‌ای که داره این آرد از جنس یا از نوع آردای
سلف رایزینگ میگن، اینایی که خودشون حالا نمیدونم جوش شیرین دارن چی دارن که خود نون خود خمیر پف میکنه. من از اونا نگرفتم و توصیه میکنم اصلا از اونا نگیرید. این یکی از اون نکته‌هایی بود که به نظرم حتما به توجه بشه بهش. بعد پس آرد سفید گرفتم، آردی که به قول معروف سبوس توش نداره. حالا من یه آرد سبوس دارم که اونو بعداً استفاده میکنم برای زیر در واقع خمیرمون. خب من 4 تا پیمونه رو اینجا گذاشتم، یواش یواش اینو اضافه میکنم به خمیر مایم و بعدم یواش یواش بهش آب اضافه میکنم. مجددا آبمونم باید همون دمای ولن رو به گرم رو داشته باشه. اگه اینجا یه نفر دیگه هم باشه که در حین کار بهتون کمک کنه، اینو باید توی مواد لازم بگم من. خب حالا من یواش یواش اینو شروع میکنم به هم زدن. باید آرد اضافه کنم. خمیرتون خیلی باید شل باشه. این یکی از اون نکات خیلی مهمه. خمیر اصلا نباید صفر باشه، یعنی حتی بعضا من شنیدم میگم به دست نچسبه، من برعکسشون میگم اتفاقا باید به دست بچسبه. حالا من این الان اولش از فعلا سعی میکنم دستم استفاده نکنم. خمیرتون انقدر باید آب داشته باشه که به دست بچسبه. من آبم کم کم اضافه میکنم که هم میزانش دستمون باشه، وقت چیزی کم و زیاد نشه. و مابقی آردم. همینطور من هم میزنم تا در واقع این همه آردا و آب و آرد با هم قاطی بشه. الان نکنید یه مقدار، حالا من سعی میکنم دیگه الان از دستم استفاده کنم. این به نظر من شل بودنش تقریبا خوبه. ببینید به دست من هنوز میچسبه. این مناسبه. به نظر من دیگه بیشتر از این آرد نمیخواد. حتی شاید لازم باشه یه مقدار من بیشتر بهش آرد بزنم. یه مقدار هنوز چسبنده است، ولی بازم خوبه، ایرادی نداره. من فقط یه کار دیگه هم که میتونید بکنید اینه که همین آردی که در واقع میخواین اضافه بکنید، یه مقدار آرد به نظرم کلا کمتر استفاده بکنید که بعد در حین همین هم زدن شما بعضی وقتا نیاز دارید که برای اینکه آرد رو در واقع جدا، خمیر رو به قول معروف جدا بکنید از دستتون، شما نیاز دارید که مقدار آرد اضافه کنید. این آرد در واقع شاید دیگه تو اون پیمانه‌های اولیه‌مون به چشم نیاد. من همینجوری به دستم میریزم و یه نکته ای رو که بابام خیلی به گوش زد میکرد، حالا شاید خوب باشه بگم، من خیلی عادت داشتم انگشتامو باز میکردم موقعی که میخوام خمیر رو هم بزنم. خب تجربه که اونقدر نداشتم. بهم میگفت همیشه دستاتو ببند. این هم باعث میشه که در واقع دیگه خمیر به لای دستات نچسبه و کار کردن با خمیر مقدار راحت تر هم هست. خب من احساس میکنم هنوز باید یه مقدار بهش آرد بیشتر اضافه کنم.
این چسبناک بودن خمیرش به نظرم اصلا جای نگرانی نداره. یعنی اون موقع آخر بعد از این مرحله که قراره گوله‌های خمیرمون رو درست کنیم، اونجا همشون اونجا در واقع میتونیم بیشتر بهش آرد اضافه بکنیم. یعنی همیشه به نظر من وقت برای نه که به خمیرمون در واقع آرد اضافه کنیم، فقط برای سهولت کار و اینکه کار کردن باشه مقدار راحت تر باشه میتونیم بهش آرد اضافه کنیم. بنابراین همین میزان چسبندگی کافی هست. من فقط برای اینکه این دستمو الان تقریبا کار ما تموم شده است، من فقط برای اینکه این دستمو تمیز بکنم یه مقدار بهش آرد دادم. این خمیر خب حالا نکته خیلی مهمش همینجاست. این خمیر الان باید تقریبا 20 دقیقه تا 30 دقیقه بمونه که ور بیاد، به قول معروف پف بکنه و خمیرتون ور بیاد. نکته خیلی مهم اینه که خمیره خیلی نباید دیگه ور بیاد. من حالا واقعتش تجربه برای پخت کردن نونای دیگه ندارم، شاید بقیه نونا باید بیشتر بمونه که قشنگ خمیرتون ور بیاد، یا حتی تو شیرینی پزیا برای درست کردن شیرینی. ولی برای درست کردن نون بربری نونه خمیرتون خیلی نباید بهش اجازه بدید که ور بیاد، چرا که بعد از اینکه گوله‌های خمیرتون رو درست کردید و قبل از اینکه بخواید نونتون رو توی تنور بذارید یه تایمی میگذره که تو اون تایم خمیر باید بیشتر در واقع پف بکنه. اگر خمیرتون بهش اجازه بدید مثلا 45 دقیقه 1 ساعت بمونه و کامل ور بیاد، دیگه نمیتونه بیشتر از اون پف بکنه. پس این ایراد کاره. بنابراین ما کمتر این اولش بهش وقت میدیم که در ادامه کار بتونه بیشتر پف کنه. خب این باید جاش گرم باشه. من دوباره همین داستان این پتو یا اون ملافه یا هر چیزی که پارچه‌ای که بتونید دورش بپیچید و من انجام میدم و الان 5 دقیقه به 5 من تقریبا 5 و 25 دقیقه اینا باید میگه چقدر کثیف شد. خب همین اینو ما میذاریم اینجا. مابقیش هم خیلی ساده است که حالا باز بعداً بهتون نشون میدم. تقریبا نیم ساعت گذشت، من یه سر به این زدم و آماده شده بود. حالا اینو برمی‌دارم. اگه این از خمیرمونه دیگه، چقدر پف کرده و اینجوری خیلی حالت نسبتاً چسبنده‌ای هم داره. پارچه رو دیگه میتونه باشه میتونه نباشه. خب این از خمیرمون یه حالت کاملا چسبنده و شلی داره و بهتره که شل باشه. فقط نکته‌ای که هست اینه که الان که من میخوام باهاش کار کنم خیلی از آرد، حالا هم از آرد سفید هم از سبوس استفاده میکنم که به دستم نچسبه. کاری که نونواها، اگر نمیدونم نونواهایی که تو ایران بودن دقت کرده باشین، اونها یه میز خیلی بزرگی داشتن که اون میز کلن از آرد بود. البته نه ببخشید، اول خمیر رو که برمی داشتن توی یه جایی مینداختن که یه در واقع فضایی بود که پر از آرد بود، یعنی که تو اون غلط میدادن که دیگه اون چسبندگیشو روی سطح خمیر دیگه از دست میداد. حالا ما که اون همه فضای آرد رو نداریم، بنابراین من فقط آرد رو به دستم میزنم در واقع خیلی به دستم نچسبه. تقریبا اینقدر. حالا من برم اینجا رو اینجوری با آرد یک گوله ای از خمیر باید میگم اینجا اگه یه مقدار روی میز، روی محل کارتون یا میزتون یه مقدار آرد بیشتر بریزین
این خودش دیگه اون حالت چسبندگی رو به دستتون از بین میبره. با دستتون یه مقدار بازی کنید و روی این آرد و که یک گوله خمیر یه دست درست شه. بعد اینو میذارید یه گوشه تا مثلا یه 7-10 دقیقه که در واقع مجددا پف کنه. واسه همین بود که بهتون میگفتم خمیرتون یه مقدار باید زودتر از تایمش، زودتر از اینکه خیلی ور بیاد بردارید. من یه دونه دیگه هم درست میکنم، مابقیشو دیگه نه همینطور توی آرد باید بغلتونید، یعنی ترجیحاً خمیرتون باید شل باشه، ولی با این آردی که الان رو میز هست در واقع اون چسبندگی خمیرتون رو از بین میبرید. خب 2 تا درست کردم، حالا میتونم یکی دیگه درست کنم، ولی به نظر من این خمیری که الان اینجا مونده این مثلا باز برای 2 تا دیگه کافیه. اینو من بهش دست نمیزنم. یه نکته دیگه این هستش که خیلی با خمیرتون بازی نباید بکنید، چون اون پف کردگیشو از دست میده و اون اصلا چیز خوبی نیست. بنابراین من این 2 تا رو فعلا درست میکنم، یعنی بقیه کار رو ادامه میدم، تو تنور میذارم، بعد اینا رو در حین اینکه این 2 تا تو تنور بودن این 2 تا خمیر دیگر هم درست میکنم. الان فکر میکنم یه حدوداً 4-5 دقیقه است یا شاید هم بیشتر گذشته. خمیرامون رو نگاه کنید، گله‌هاش بزرگتر شده، اینا همینجور پف میکنن یا ور میان. ما کارمون با این قسمت تمومه. حواستون هم باشه اون خمیر قبلیتون رو همچنان گرم نگه دارید. اون دری چیزی اگه دارید سر اون ظرفتون بذارید، یا اگه اون پارچه هست همچنان روش بذارید که گرم بمونه. میرسیم به قسمت اصلی در واقع نون بربری. نون بربری اون طعمی که داره به خاطر مایه یا اون یه شیره یا مایه هستش که روی نون بربری اگه دیده باشید وقتی خمیرا رو چیدن با یه ظرفی دستشونه با یه قاشق هم دونه دونه روی هر کدومشون میزنن. اون شیره یا اون مایه طعم اصلی یا طعم خاصی که نون بربری داره رو به نونتون میده. چجوری اون رو درست کنیم؟ یه مقدار آرد، در واقع اون زردی هم که نون بربری داره روش یا اون رنگ طلایی که داره به خاطر وجود همین در واقع مایه است. به اندازه نصف قاشق، همین انقدر آرد میریزید و یه مقدارم آب سرد، آبی که اصلا گرم نباشه، و با یه قاشق، من قاشقم رو من بالاخره قاشقم رو پیدا کردم. اینو با آب سرد همینجوری یواش یواش هم میزنید که این در واقع گولای آرد از بین برن. خب نکته دیگه جوش شیرینه. جوش شیرین خیلی نباید بزنین، برای سلامتیتون خوب نیست، ولی طعم خوبی میده به در واقع آردتون یا نونتون. به اندازه یه نوک قاشق مثلا چای خوری، انقدر، همین کافیه براش. میریزید. این جوش شیرینه 2 کار میکنه، هم طعم این مایه رو خوب میکنه، همین که باعث میشه وقتی که شما اینو میزنید روی خمیرتون یه مقدار باز کمک میکنه به پف کردن روی نون بربریتون. خب بعد اینکه این قشنگ اینجوری یه مایه شیری رنگ شد،
یه مقدار آب جوش از قبل آماده میکنید و به این اضافه میکنید و اینو هم میزنید. اینو انقدر هم میزنید تا سفت‌تر شه. اگر 1% حالا خیلی سفت نشد، اینو باید ببریم روی گاز. مثلا من خودم قبلا آب جوش اضافه نمی کردم. من با چند تا نونوا با صحبت کردم، اونا میگفتن که اینجوری آب جوش به این مایه باید اضافه کرد یا روی گاز دیگه، چون حالا شاید اونا به این شکل گاز نداشته باشن. ولی این مایه چند تا نکته مهمش اینه که خیلی نباید سفت باشه، یه مقدار باید مایع تر باشه. البته این الان خیلی شده، باید سفت تر باشه. حالا من اینو میذارم روی گاز این مقدار و همینجور همش میزنم. اینو 2-3 دقیقه که هم بزنید یه مقدار ملایم‌تر میشه. حالا من این آماده شد مجددا بهتون نشون میدم. خب اینو من روی دمای خیلی ملایم گذاشته بودم و همینطور به هم شکل همینجوری هم میزدم و که هم میزدم تا یه مقدار این غلیظ‌تر شه. نگاه کنید یه مقدار از اون حالت اولیه غلیظ‌تره. حالا این یه مقدار که بمونه خنک‌تر شه غلیظ‌تر هم میشه. این تا همین حدش به نظر من کافیه. خب اون مایه روی نون رو من درست کردم تقریبا از نیم ساعت قبل، یعنی تقریبا از زمانی که مثلا خمیر مایه‌تون رو درست کردین، هنوز خمیرتون رو درست نکردین، باید بیاید فرتون رو آماده بکنید. من دمای 500 درجه فارنهایت یا 450 درجه فارنهایت رو بهتر بتونم بگم پیشنهاد میکنم. به نظر من دما باید خیلی بالا باشه و نونتون تایم کمی، یعنی در حد 5 دقیقه تا 10 دقیقه ماکسیموم باید توی فر باشه. تو نونوایی هم دقت کرده باشین تا یه دور اون کل خمیرا رو میچینن، بعدش هم در ادامهش هم تو ورم دارن، یعنی تقریبا هر تنوری 5 تا 10 دقیقه یا 10 دقیقه مثلا طول میکشه. خب یه نکته خیلی مهم، طعم نون بربری یا کلا طعم خوب نونای ایرانی یک دلیل عمدهشون پخته شدن روی سنگ یا آجر هست. من خیلی از ویدیوها رو دیدم که دوستان اومدن توی یک مثلا ظرف آلومینیومی، یک ظرف فلزی یا یک مثلا فویلی گذاشتن، بعد خمیر رو اومدن توی فویل گذاشتن، یعنی حالا من در ادامه نشون میدم، خمیر رو باز میکنن، چنگ میزنن، باز میکنن، میذارن روی یک سینی فلزی که سرد هست، بعد سینی رو میذارن توی فر و دما رو میذارن روی مثلا 350 400 حالا 500 هر چیز. خب این تا بخواد فرتون گرم شه یا تا بخواد سینیه، حتی اگه فرتون هم گرم باشه، تا بخواد سینی گرم بشه، دما به نون برسه، یه مقدار احساس من اینه که اون نونتون سفت میشه. اگه من بعضی وقتا دیدم بچه‌ها کامنت گذاشتن که نونمون سفت شده، یا من جای مختلف میخونم، دلیلش این هستش که نون نباید خیلی توی تنور باشه که این آب خودش از دست بده و سفت بشه. واسه همین هست که میگم خمیرتون خیلی باید شل باشه، آب خمیرتون باید زیاد باشه که وقتی تو فر میذاری یه مقدار آبش بخار میشه هنوز اون نرمی خودش رو داشته باشه. من چند تا آجر رفتم پیدا کردم که بتونم اون حالت سنگی، میدونم یه سری سنگا هست برای پیتزا اینا درست میکنن، ابعاد سنگ مثلا اینقدر 50 60 سانت در 50 60 سانت ابعاد فر، اینا رو هم میتونید تهیه کنید یا اینکه بدونید که هزینه کنید چند تا آجر از جایی یا پیدا بکنید یا بخرید تهیه کنید. من اینا رو از قبل گذاشتم توی فر و فرمون هم داغ هست. شما اگه دقت بکنید من بنزی یه عرض آجر هم کافی هست، یعنی نون ما عرضش از عرضه آجر بیشتر هم نمیشه و دمای فرمون هم روی 500 450 گذاشتم و این از خیلی وقت پیش این تو بوده. آجرها دیگه دمای لازم رو دارن و فرمون هم حاضره. قسمت بعدی ما میریم خمیرمون رو در واقع پهن میکنیم و مابقی داستان. خمیرمو ناکنید خیلی ور اومده دیگه، خیلی بزرگتر شده. من یکی از اونها رو برمی‌دارم اینجا. یه مقدار من آرد با سبوس یا آردی که من حالا نشون بدم، آرد در واقع گندم کامل که با سبوس هستش،
اینو به عنوان در واقع سبوس این زیر پهن میکنم که وقتی خمیر رو میذاریم اون حالت سبوسی زیر نون بربریمون هم خوب در بیاد و به در واقع این محل کارمون یا سفره‌مون هم نخوره. من مجدد این مقدار دستمو آردی میکنم و یکی از این خمیرا رو میذارم اینجا. یه مقدار با دستم اینو باز میکنم، دستم هم همینطور میذارم آردی باشه. یه مقدار اینو باز میکنم. سعی کنید خیلی در واقع اینجا به خمیرتون خیلی بازی نکنید. یه مقدار عرضش باز بشه، همینقدر کافی است. بعد این مایمون رو که الان دقت کنید چقدر غلیظتر از قبل شده، یه قاشق نه بیشتر یا در واقع همینقدر میریزیم این رو و با دستمون اینو تو سطح خمیر پخش میکنیم. اگر کم بود باز میتونید یه مقدار از این مایه‌تون اضافه بکنید بهش، ولی همینقدر کافی هست. بعد در واقع باید اون شیارایی که روی نون بربری هست رو با دستتون بزنید به این شکل. بعد من همینجور با انگشتام یه مقدار این شیارا رو اینجوری بهترش میکنم و دیگه دست به این نمیزنم. توجه کنید این سایز خمیر سایز آخر نیست، ما بعدا اینو میگیریم میکشیم و مثلا یه همچین ابعادی نونمون رو میذاریم توی فر. پس اینجا خمیرتون رو نگیرید هی بکشید، اینجا بکشید اون پف خودش رو در واقع از دست میده. بعدم یه مقدار کنجد، حالا اگر دوست دارید هر قد سیاه و سفید رو من خودم قاطی کردم به این شکل. حالا اگه میشد من با دست میریختم، دستم یه مقدار خمیریه دیگه، سفارشی هم زدم. به همین شکل این خمیر الان باید توی این حالت در حدود 5 الی 7 دقیقه مثلا بمونه که این دوباره پف بکنه، اون پف خودش رو بگیره و بعدش ما میذاریم توی فر. واسه همین تمام دقت بکنید، واسه همین بود که گفتم خمیرمون باید به اون لول از پف کردن نرسه که ورداریم که بتونه اینجاها مجددا پف بکنه. خب ما بعد از اینو بعد از 5 دقیقه میذاریم توی فر. خب این خمیرمون الان تقریبا 5 دقیقه یا 7-8 دقیقه مونده. اگه دقت بکنید ببینید دوباره پف کرده و حاضر هستش که من آماده هستش که ببرم برای بذارم توی فر یا تنور. من دیگه نیازی ندارم، یه مقدار دستمو محض احتیاط یه مقدار دیگه بیشتر آردی میکنم که نچسبه، ولی چون این زیرش این آرد بوده اوکی است. من اینو برمیدارم میذارم رو دستم و یه مقدار همین موقع برداشتن و گذاشتن توی فر میکشمش به این شکل. خب این الان تقریبا 4-5 دقیقه این تو بوده. اگه دقت کرده باشین خود نونوا هم تو نونوایی نونو هر از گاهی باش بازی میکنن، این برابر میکنن، میچرخونن. خب چون دمای داخل تنور همه جاش شاید یکسان نباشه، اینا رو جابجا میکنن که همه وجوه نون دمای مناسبی بخوره. منم اینجا تقریبا همین کارو میکنم. این الان کنید یه مقدار رنگش عوض شده، یه مقدار پف کرده. من بعد 4-5 دقیقه معمولا جابجا میکنم تا این سمت نون یا اون سمتش هم دمای مناسب رو بگیره. این تقریبا دمارم رو همون 500 نگم دارم. این تقریبا 5 دقیقه دیگه یا 4 دقیقه دیگه حاضره. همین های نگاه باید بکنیم ببینیم رنگش هر وقت که مناسب بشه میتونیم برش داریم. این 5 دقیقه دیگه هم گذاشت، در مجموع فکر میکنم 10-12 دقیقه حالا شد. فکر میکنم الان اگه دقت بکنین دماش رنگش
قشنگ رنگ نون بربری رو گرفته. من اینو میذارم اینجا که این مقدار خنک شه. این الان تقریبا آماده است دیگه. حالا شکلش و اینا رو دیگه خودتون باید با سلیقه خودتون، حالا یا اینکه چطوری اون رو پهن بکنین روی آجرتون یا توی فرتون، به حال شکلش میتونید بهتر هم حتی در بیارید. امیدوارم که خوشتون بیاد و درست کنید. تمرین باید بکنید. همه اینا به نظر من با تمرین، من دفعات اولی هم که درست میکردم خیلی خوب در نمیاد، چه از لحاظ ظاهرش، چه از لحاظ رنگش، طعمش، هرچی. ایشالا که چندین بار درست کنید، تجربه بکنید و بتونید نون خیلی خوبی تهیه کنید. خیلی ممنون.